چرخ شیر خورده جمع مدل دیگه بذار دیگه نمیتونیم دیگه
یا موتور عراجه موتور ماشین سفره بدم سفره یا موتور عراجه موتور ماشین میخوام به اون بدم و 5 بیا جلو عراجیه بیا جلو بیا جلو پاپوشه
جا بتفانو رعایت کنید. باید بریم منار رو
شعار دنیا رو خریدش کنم برات. چی میخوایی؟ رفتیم